با یک ویدیو دیگه از کانال دلتا مدیا در خدمت شما عزیزان هستیم. اکبر خرمدین پدر بابک خرمدین فوت کرد. اگر علاقه من به دیدن این ویدیو و جزئیات بیشترش هستید لطفاً از همینجا روی کلمه سابسکرایب کلیک کنید و زنگوله رو فشار بدید تا زودتر از بقیه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. اکبر خرمدین پدر بابک خرمدین پس از کشتن پسرش بابک به جنایت‌های دیگری که کرده بود اعتراف کرده بود. اکبر خرمدین مدتی در زندان بود و گفته بود اگر از زندان بیرون بیاد 2 فرزند دیگرش هم به قتل میرسونه. اکبر خرمدین از اینکه فرزندان و دامادش رو به طرز فجیع به قتل رسونده بود و مصلح کرده بود گلایه‌ای نداشت. اکبر خرمدین در اعترافاتش گفته بود خیلی هم کار خوبی کردم که 2 فرزندم رو به قتل رسوندم. اونا حقشون بود. اونا خلافکار بودن. اکبر خرمدین پس از قتل‌های جنجالی و زنجیره‌ای که داشت در نهایت امروز در زندان جان باخت. قاضی شهریاری سرپرست دادسرای امور جنایی تهران گفت اکبر خرمدین که مبتلا به سرطان بود به خاطر ایست قلبی صبح امروز در زندان رجایی شهر فوت کرد. پدر بابک خرمدین در زندان رجایی شهر کرج به پیشواز مرگ رفت. اکبر خرمدین اواخر اردیبهشت امسال پسر خودش به نام بابک خرمدین که از کارگردانان مشهور سینما بود رو به قتل رسوند. رسیدگی به این پرونده با کشف مصلح شده بابک خرمدین در اکباتان آغاز شد و ساعتی بعد اکبر خرمدین به قتل پسرش اعتراف کرد. در حالی که متهم اعتراف کرد با همدستی همسرش پسرش رو کشته و مصلح کرده. چند روز بعد هم اعتراف کرد که دختر و دامادش رو به قتل رسونده بود. عصر 25 اردیبهشت سال 1400 ماموران پلیس شهرک اکباتان در جریان کشف جسد مصلح شده مردی در یک سطل زباله واقع در خیابان نفیسی قرار گرفتند. با شروع تحقیقات ماموران پلیس و تیم جنایی مشخص شد جسد متعلق به بابک خرمدین کارگردان مطرح کشورمونه. بنابر حساسیت موضوع ماموران پلیس بررسی‌های کارشناسی درباره محیط جغرافیایی و چگونگی ارتکاب جرم را در محل کشف جسد مصلح شده آغاز کردند. تحقیقات دقیق‌تر توجه ماموران را به دوربین مداربسته بانکی که روبروی سطل زباله بود جلب کرد. تیم پلیس پس از دریافت این اطلاعات مهم با اخذ مجوز قضایی برای بازبینی دوربین مداربسته به بانک مراجعه کرد و بیوقفه 5 ساعت فیلم دوربین مداربسته را لحظه به لحظه رصد کرد. ماموران پلیس در بازبینی 5 ساعته فیلم دوربین مداربسته مشاهده کردند مردی از یک خودروی L90 سفید رنگ با چمدونی که جسد مصلح شده بابک خرمدین در آن بوده پیاده شد و چمدون رو داخل سطل آشغال پرتاب و صحنه جرم متواری شده. تیم پلیس پس از تحقیقات محرمانه و استعلام از پلاک خودرو هویت صاحب L90 سفید رنگ رو که اکبر خرمدین پدر مقتول بود رو کشف و در یک عملیات هماهنگ قاتل و همسرش رو بازداشت کردند. در بازجویی‌های اولیه پدر و مادر مقتول به جنایت هولناک اعتراف و ادعا کردند که پسرشون را با مسموم کردن با قرص خواب‌آور داخل غذای بابک خرمدین بیهوش کرده و پدر خانواده پس از چند ضربه چاقو جسد را به حمام زیر دوش آب منتقل و مصلح می‌کنه. پدر بابک خرمدین اکبر خرمدین در اعترافات خودش گفته بود در سال 90 دامادش فریبرز و بعدها در سال 97 دخترش که همسر فریبرز بوده یعنی آرزو خرمدین رو هم به قتل رسونده و برای رهایی از اجساد اونها رو تکه تکه کرده و هر کدوم رو در جایی رها کرده. پدر بابک خرمدین در خصوص قتل دخترش در سال 97 اذعان کرده آرزو در این مدت سرکش شده بود و به مادرش میگفت که بعد از مرگ پدرم حقوقش به من میرسه و به تو حقوق کمی میدم که بتونی زندگی کنی ولی بیشتر پول رو خودم برمیدارم. اکبر خرمدین همچنین در اعترافاتش گفته بود دخترم اعتیاد به مواد مخدر گل و هروئین پیدا کرده بود و من وقتی با خودروی تاکسی به بیرون از خانه میرفتم و مسافرکشی میکردم آرزو به من زنگ میزد که شب دیر بیا خونه یا شب به خونه نیا که این موضوع من رو آزار میداد.
اکبر خرمدین و همسرش ایران موسوی به اتهام قتل پسر و دختر و دامادشون جهت سیر مراحل قانونی به مرجع قضایی معرفی شدند. اکبر خرمدین همچنین در اعترافاتش گفته بود که آرزو خرمدین و شوهرش فریبرز هم مثل بابک منحرف بودن و حقشون بود و من از کشتن اون 2 نفر دیگه اصلا ناراحت نیستم. اکبر خرمدین در اعترافاتش گفته بود دختر و پسری دارم که الان زنده هستن و اگر بیرون بیام اولین کاری که میکنم میرم سراغ دخترم و دخترم رو میکشم، به خاطر اینکه اون نوامو خیلی اذیت میکنه و سرش داد میزنه و پسرم هم همینطور. اکبر خرمدین گفته بودن فرزندان من لیاقت زندگی در این دنیا رو نداشتن. همچنین خانم ایران موسوی در یکی از اعترافاتشون در زندان گفته بودند که شرایط زندان برام خیلی سخت شده و اینجا زندانیا خیلی اذیتم میکنند. من باید بگم که من بیگناهم. من تحت امر همسرم این کارا رو میکردم و باش همکاری کردم. ایران موسوی گفته بود همسر من اکبر خرمدین مرد به شدت بد اخلاقی بود و به من میگفتش که اگر تو با من همکاری نکنی تو هم به سرنوشت همین بچه‌ها دچار میشی و من مجبور بودم به خاطر نجات جون خودم باهاش همکاری کنم. ایران موسوی در اعترافاتش گفته بود زمانی که دخترم آرزو بچه بود متوجه شدم که همسرم اکبر خرمدین بهش تجاوز میکنه و من هم اگر با اکبر همکاری نمی کردم منم میکشت. اون موقع بچه ها کوچیک بودن و اکبر به من میگفت من و دخترم آرزو رو تو خونه تنها بذار و برو برای خودت بیرون و چند ساعت دیگه بیا. اون موقع من متوجه این قضیه بودم و میدونستم که شوهرم اکبر به دخترم آرزو در دوران کودکیش تجاوز میکنه ولی چاره ای نداشتم. همچنین آرزو خرمدین هم چند سال بعد زمانی که جوان شده بود به یکی از دوستان صمیمی و نزدیکش گفته بود که پدرش اکبر خرمدین زمانی که این بچه بوده بهش تجاوز میکرده و مادرش هم در جریان این تجاوز پدرش بهش بوده و مادرش ایران موسوی هم کاملا در جریان بوده و شرایط رو برای شوهرش اکبر خرمدین فراهم میکرده. اما بعدها گفته شد که تمام این اعترافات ایران موسوی توسط اکبر خرمدین تکذیب شده و حتی وکیل ایران موسوی هم گفت اینها واقعیت نداره. این در حالی هستش که پرونده اکبر خرمدین تا جایی پیش رفته بود که خانواده داماد اکبر خرمدین فرامرز که خواهرزادش میشد و اکبر خرمدین رضایت دادند و گفتند ما به خاطر مادرمون به داییمون رضایت میدیم و نمیذاریم اعدام بشه و میذاریم اون به مرگ طبیعی خودش از این دنیا بره و ناگفته نماند. اکبر خرمدین که بچهای خودش رو به قتل رسونده بود چون خودش اولیای دمه به هیچ عنوان از نظر قانون اعدام نمیشد و در نهایت این قاتل زنجیره‌ای و جانی امروز فوت کرد. دوستان عزیز لطفا لینک این ویدیو رو در فیسبوک در گروه‌های ایرانیان مقیم کشورهای مختلف لطفا شیر کنید و لطفا نظراتتون رو راجع به اکبر خرمدین و اینکه فوت کرد و به سزای اعمالش نرسید لطفا در قسمت کامنت ها بنویسید و لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.